مهمان نوازی عید بختیاری که زبان زده عام و خاص. عروسیکت خوشگله؟ دوستش داری؟ اسمش چی بود؟ کی؟ فرانک خانم. دست در نکنه. ببخشید دایی. سیاه چادر خانواده آقای طهماسبی که اینجا زندگی می‌کنه با ساده ترین وسایل زندگی. این منطقه همه همین چادر سیاه زندگی کنن، زمستو خیزو میارن آتیش میزنن سی بچه هستو که یخ نزنن تا روز. بچه ها کلن مریضی بود شب بچه پتور ریسیره از زیر چادره چه هم ایچو می کوهستان برفی بینه چون ساله است خیلی سرده. بعد تا روز آتیش میزنن پدر مادر را که یخ نزنن داخل هم چادر را. نه منزلیه ریچو نه چی داریم نه ارزم خدمت زندگیمون خیلی مشکله خیلی. 66 پلاکی چو طرف بینال مسیان پلاک ساختن سیمو اگر بسازن سوی ما مراد نه ساختن فقط فونداسیون شو زدن جمع کردن رفتن باری فقط کف زینه سنگکاری کف پیکاری کردن و رفتن سنگکاری کردن و رفتن. چند سال الان؟ 9 ساله که کار کردن و ول کردن زیدن و رفتن. الان ما انتظاری که داریم فقط که این پلاکان بسازن سیمو بچه‌مون زندگی بکنن میسو انده الحمدلله الان او مراعات او الهی شد برقم الهی شد و مشکلی که داریم پلاکامون بسازن دیگه خدای سلامتی بده به جناب عالی‌ها که زحمت کشینو کسی که چو زحمتی کشه و اقدام میکنه. خانه بهداشتم که بالاتر زنسیتون درسته؟ بله ایشالله بالاتر زیر 2 کیلومتر ایشالله سلامت به امید خدا.